سامان و صندوق رفاه دانشجویان یه خبری دادن، گفتن که آقا برای اینکه دانشجویان لپتاپشون و گوشی همراهشون و تلفن همراهشون رو بیمه بکنن بیان پیش ما، اما این بیمه شامل نمیشه که خودتون تحویل اختیاری بدین به سارق. تحویل اختیاری نباید بدین. یعنی کدوم آدم عاقلیه که میگه آقای دوز، آقای خفگیر، این لپتاپ من، این گوشی من، این دوربین من، تلاش بدن، هر کسی نمیخواد این کارو بکنه. بعد اگه جدای ماجرای طنز بیان بزننشون، درگیری ایجاد بشه، بعد اینا خب قمه میخورن، مثل اون امین حسین خالقی بنده خدا اتفاقات بدی میفته براشون. این ویدیوها رو ببینید. این بدبخت این دویدن میکشه. اینجا نمیفته. بعد فیلم گرفتی سایه. بله. چند بار ازش عکس هم میگیرم. یعنی همون ثانیه که میره تو قلبش سهندم میرسه. اصلا باید اینو فشار میداده. همونجا میشسته. خب چیکار میکرد؟ همین چند روز پیش هم باز یه دختر دیگه 5 متری دانشگاه شهید بهشتی خوابگاهشون دوربینشو زدن. چیکار کنن؟ بجنگن؟ یعنی همه باید همون بچه‌ها میرن تو مدرسه لباس رزم میپوشن، اینا هم لباس همه مردم شهر لباس رزم بپوشید. همه مردم همه لباس رزم بپوشید که ماموران امنیتی، حافظان امنیت شهر نمیتونن کاری بکنن. بیمه هم گفته که آقا ندیدا بجنگید. بجنگید. از سال 1385 تا سال 1401 تعداد سرقت‌ها 655% افزایش پیدا کرده. خب امنیتش با کیه عزیزان دل حافظ امنیت که موتور میبرید بالا و رو موتور وای میسید و هی ما قطب موشکی دنیاییم؟ این بندگان خدا چیکار کنن؟